این کتاب صحیح بخاری هست. برایشون حدیث 224 حذیفه میگه رسول اکرم آمد و در سباطه قوم جایی که مداره فبال قائما، حضرت نستجیر بالله ایستاده بول کرد. بعد برای شما عرض کنم گفت که برای من آب بیار و آب آوردم و وضو گرفت و ننوشته هم که بول کرده بود ادرار کرده بود تطهیر کرد، اینم نداره. کتاب ضعفاء عقیلی رو بیارید دوستان ببینید. ایشون در شرح حال یکی از روات برای شما عرض کنم جریره میگه رفتم پیش سماک ابن حرب از روات اهل سنته فوجدته یبول قائما، دیدم این ایستاده ادرار میکنه فترکته ولم اسمع منه. دمی آدمی که ایستاده بول کنه ارزش این که من از او استفاده روایت کنم نداره. رها کردم و هیچ حدیثی هم از او نشنیدم. خب عجب، نسبت به یک راوی شما میگید وقتی ایستاده ادرار میکنه شایستگی حدیث گفتن ندارد، اون وقت نسبت به رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این تعبیر رو در صحیح بخاری میارید شما. یا آقای نووی ازش تعبیر میکنم به فقیه الامه، یک کتابی داره به نام المجموع، مثل جواهر ماست که به قول 30-40 جلدیه. ایشون در جلد دوم یک تعبیری داره، اینی که میاره روایات میاره رسول اکرم فرمود که من ایستاده بول میکنم. برای شما عرض کنم بله از عمر آورده که اتی رسول الله و انا ابول قائما، پیغمبر من دید در ایستاده دارم ادرار میکنم فرمود یا عمر لا تبل قائما، مبادا ایستاده بول کنی ها. دیگه بعد از اون ایستاده بول نکردم. بعد روایت میاره خود پیغمبر هم چیه ایستاده بول میکرد. عجب، پیغمبر ایستاده بول میکرد ولی از عمر رو نهی میکنه شما ایستاده بول. خیلی عجیبه، نمیدونم والا چیه. بعد ایشون میگه برای شما عرض کنم قاضی حسین از علمای بزرگ براش افغانستانه، میگه سار هازا عادتا لأهل هرات. وقتی که مردم مسلمان های هرات شنیدن پیغمبر ایستاده بول میکرده هر سال یک مرتبه ایستاده بول میکنن برای اینکه سنت پیغمبر رو احیا کنن، زنده کنن.